تحرکات گسترده آمریکایی‌ها تحرکات گسترده آمریکایی‌ها برای شناسایی و یافتن مکان رهبر ایران، اقدامات آمریکایی‌ها در ایجاد تنش در خلیج فارس، اتفاقاتی که در کشورهای منطقه از جمله عراق داره میفته و علیه محور مقاومت دارن برنامه‌ریزی میکنن، اینها بخشی از اتفاقاتی است که تو این تحلیل میخوایم بهش بپردازیم. حتما تا انتها با ما همراه باشید، مطالب مهمی خدمتتون تقدیم میشه. به نام خدا، سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با تحلیلی دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. حتما خبر دارید دیگه، توی یک هفته گذشته دیگه تقریبا هر شب درگیری در خلیج فارس داشتیم. آمریکایی‌ها اقداماتی کردن. البته 2 شب پیش به این ور ایران اقدامات تهاجمیش آغاز کرده بود. خب آمریکایی‌ها وقتی می‌بینن ایران میخواد بره به سمتی که اقدام تهاجمی کنه، شروع میکنن پیش دستی کردن که جلوشو بگیرن. حالا حمله انجام میدن. فعلا میگن رادارهای جزیره قشم و 2 تا جزایر دیگه ما رو زدن و خب این فرصتی است که خودمون بهش داریم میگه. توی بحث آتش بس ما در زمان جنگ چنین مشکلاتی نداشتیم. اومدن آتش بس و مذاکرات تحمیلی و پیش ما انداختن متاسفانه و بعد شاهد اون هستیم که امروز دارن ازش سوء استفاده میکنن. کارهایی که تو جنگ نمیتونستن به این راحتی انجام بدن چون حجم گسترده بود و اگر میخواستن انجام بدن نقشه هاشون لو میرفت، الان دارن انجام میدن و سعی میکنن پدافند ایران رو در منطقه خلیج فارس تضعیف کنن. این یک پیام داره برای ایران که ما میخوایم اونجا حمله زمینی انجام بدیم. همزمان در کشورهای منطقه مثل عراق هم دارن کارهای انجام میدن که اونجا سعی کنن اتفاقاتی رقم بزنن 8 شعبی ضعیف بشه. حتما در جریان هستی دیگه. 8 شعبی عراق یکی از نیروهایی بوده که جزء محور مقاومت، که از بهترین نیروهای محور مقاومت تو جنگ اخیر محسوب میشده. ضرباتی که 8 شعبی به آمریکایی‌ها زده، آمریکایی‌ها از ایران شاید نخورده باشن، توی خود عراق عرض میکنن و حتی برخی از کشورهای منطقه. عملا کویت که دیگه به قولن اجاره 8 شعبی بوده، هر وقت بخواد میزنه. یمنی‌های عزیز ما هم بلند شدن دارن اقداماتی رقم میزنن که باب المندب رو کامل ببندن، نه که عوارض بگیرن، کلا میخوان ببندن. برنامه دشمن هم مشخصه دیگه. دوستانی که از قدیم با ما همراه هستن میدونن، همیشه عرض کردم خدمتتون نیمه دوم خرداد تا حالا اوایل تیر ماه و حتی تا نیمه تیر ماه احتمال حمله آمریکا زیاده. فعلا آمریکایی‌ها، خود ترامپ اومد گفت ما می‌خواستیم حمله کنیم، کشورهای عربی خواهش و تمنا کردن، گاوهای شیرده گفتن حمله نکنیم، ما هم نکردیم، که این دروغه، چرت و پرت. دنبال پیدا کردن مکان رهبر ایران هستن. یعنی تمام برنامه‌هاشون اینه که رهبر ایران رو بتونن پیدا کنن، مکانش رو بیابن و با ترور و یک شوک به ایران عملیاتشون رو آغاز کنن. شوک اصلی ترین پارامتر حمله آمریکا به ایرانه. توی جنگ قبلی هم همینو گفتیم. جنگ دو جنگ قبل، جنگ خرداد ماه هم دقیقاً قبلش میگفتیم اینا میخوان با ما شوک بزنن و این اتفاق افتاد. باز هم رقم میخوره. این وسط ما باید دقت کنیم که برنامه آمریکایی‌ها چیه. یه مرور داشته باشیم دارن چیکار میکنن. شروع کردن خلیج فارس رو زدن. دقت کنید، مناطق مختلف خلیج فارس رو سعی میکنن تست کنن، پدافند شما رو پیدا کنن. این رادارها و پدافندی که دیروز و دیشب حمله شد بهش، جاهایی بوده که تو 3-4 روز اخیر اون رو تجهیز کردیم، که یعنی جابجا کردن بچه‌ها رادارها رو، و یا یه سری رادارهای از کار افتاده رو تو هفته گذشته فعال کردیم. آمریکا سریع شناسایی کرد، زد. چرا؟ چون کل خلیج فارس رو ایران رصد میکرد. برنامه قبلی اگر ندیدید برید ببینید. یه اتفاق بسیار مهم در ایران رخ داد و اون این بود که ایرانی‌ها این بار دیگه پاسخ متوازن به دشمن رو ندادن. البته که 1 بار 2 بار شده، ولی این باید نهادینه بشه در کشور و خیلی مهمه. دوستان اگر کانال تلگرام رو دنبال نمی‌کنید برید حتما دنبال کنید. اونجا عرض کردم جبهه روسیه و ایران دقیقاً شبیه هم دیگه است. یعنی برنامه‌ای که تو ایران دارن اجرا میکنن در روسیه هم دارن پیاده میکنن. تو روسیه هم دارن سعی میکنن این کار رو جلو ببرن، انجام بدن که اونجا هم به روسیه ضربات سنگینی بزنن. الان خود روسیه، یعنی تا امروز که عرض میکنم، روزانه بین 600 700 800 و یه روزهای هم بالای 1000 تا پهپاد انتحاری به سمت اوکراین ارسال میکرد، شلیک میکرد. خب الان شرایط برعکس شده. اوکراینی ها بالای 700 800 تا پهپاد برخی از شب‌ها دارن شلیک میکنن. حداقل 2 شب در هفته ما شاهد شلیک پرشمار پهپادهای انتحاری به سمت روسیه هستیم.
امروز اعلام شد در 24 ساعت گذشته بیش از 900 پهپاد اوکراینی و پدافند روسیه زده. خب این یعنی چی؟ یعنی دارن مستهلک میکنن پدافند روسیه رو دیگه. تا کی میخواد بزنه؟ تا ابد که این پدافند پر نمیشه که. نسبت به خط تولید پدافند همیشه عقب‌تره و این برگ برنده ایران همینه دیگه. ما الان تولید پهپاد برام مثل تولید پفک میمونه. توی کارخونه های زیرزمینی در شهرهای پهپادی 24 ساعت داریم ما پهپاد تولید میکنیم. قبلا عرض کردم چینی ها کارخونه زدن یا مجموعه از کارخونه ها زدن که روزی تا 1000 پهپاد شبیه شاهد تولید میکرد. دیگه ما نموردیم که روزی 700 تا تولید کنیم. اصلا تولید پهپاد رو بذارید کنار، هیچ مشکلی نداره. تولید موشکش هم همینه، با نرخ تیراژ بالا داریم تولید میکنیم. خب اما همین هم داریم استفاده میکنیم. یعنی اگر جنگ بشه پدافند دشمن همتوان با پهپادهای شما نمیتونه بیاد بالا. اوکراین هم و ناتو هم داره، ناتو اروپایی هم داره همین بلا رو سر روسیه میاره. سعی میکنه پدافند روسیه رو تخلیه کنه که اگر تخلیه شد حالا بعد بیاد سراغ نقاط استراتژیک روسیه. و روسیه هم متاسفانه مثل دولت ایران دولت غربگرا هست. پوتین هم غربگرا بوده دوستان، نگاه نکنید حالا یه سری ظواهر رو رعایت میکنه. اینا پوتین هم هر کاری بگید برای اروپا کرد که اینا رو جذب کنه، نفت و گاز و هر چی بگید بهشون داد رایگان و میرفت ناله میکرد، میگفت شما نفت ما رو نمیخواین، گاز ما رو نمیخواین. به آلمان میگفت انرژی هسته‌ای هم داری تعطیل میکنی، میخوای با هیزم خودتو گرم کنی. پوتین میگفتا یعنی آقا به خودت ببین گاز ما رو بخر. فکر میکرد از گاز میتونه به عنوان یک ابزار ژئوپلیتیک استفاده کنه که اینجوری نبود، نه خواهد بود. امروز هم جنگ ژئوپلیتیک در منطقه خودمون داریم، یعنی ژئوپلیتیک جنگ رو داریم جلو میبریم. ایران داره از تمام نقاط قوت خودش در منطقه و شرایط جغرافی منطقه استفاده میکنه، جغرافیایی منطقه استفاده میکنه تا جنگ رو جلو ببره. حملاتی که آمریکا داره شبها انجام میده برای خنثی کردن این کار ایران در خلیج فارس. ببینید دوستان، اینها نمیتونن تنگه هرمز رو باز کنن، تفزورشون رو زدن نتونستن، رفتن سراغ سیاسیون که سیاسیون بهشون باج بدن. خب رهبر انقلاب جلوش ایستاد، اون جریان لیبرال خفه شد، عملا هیچی نگفت، رفت کنار فعلا و همونها گرای رهبر رو دارن به خارجی ها میدن. جریان لیبرال تسلیمی. این اشخاص مذاکره کننده تو ذهنتون نیاد، یه جریانی پشت صحنه اینا هستن که مهره‌های سیاسی اینا بازی میدن معمولا، حالا با روش‌های مختلف، مهم نیست. و خیلی مهمه که ما جون رهبر رو حفظ کنیم، چون اگر خدای نکرده مکانش لو بره یعنی آغاز جنگ و دوباره ما این بار دیگه مثل قبل نیست که این جریان لیبرال رو ساکت بشینه. اصلا که مردم فکر می‌کردن اینا فکر می‌کردن مردم میان تو خیابون 4-5 روز عزاداری میکنن میرن تو خونه‌هاشون و بعد حالا ایران میمونه. اینها دیدن از این خبرا نیست. این بار اگر رهبری ترور بشه خدای نکرده به سمت یک درگیری داخل ایران خواهیم رفت، یعنی درگیری‌های انتحاری حتی شاید بیاد، درگیری‌های داخلی تو خیابون‌ها پیش بیاد، به سمت یک درگیری دو تا قطبی سازی ایجاد کنن در داخل کشور که نهایت جریان غرب زده یک نماینده خودش رو بره بکنه رهبر. همون چیزی که اینها دارن میگن حسن روحانی است که تو اون تحلیل قبلی هم عرض کردم خدمتتون. اصلا حسن روحانی بذارید کنار، این اصلا مهره‌ای نیست، افراد دیگر رو زیر نظر دارن. برید ببینید الان جریان کودتا چه کارهایی داره انجام میده. متاسفانه قوه قضاییه هم هیچ کاری با اینها برخوردی انجام نمیده متاسفانه و تماشاچی هستیم. باید حتما در خیابون‌ها حضور داشته باشید، هر جوری هست. حضورتون اگر در خیابون‌ها از دست بدیم و کم کنیم، اونها مجال پیدا میکنن که نقشه‌هاشون عملیاتی کنن. برنامه آتی آمریکا اینه که بیاد یک فتح سرزمینی داشته باشه و اینها باورشون اینه که ما این دفعه با این فتح سرزمینی میتونیم پیروزیمون رو به دست بیاریم. اینو به ترامپ گفتن همون خاخام‌هاشون هم بهش گفتن اسرائیلیا که اگر تو این کارو کنی طبق روایات ما تو پیروز جنگ هستی و هیچ کس نمیتونه جلوتو بگیره. ما بعدمون نمیاد اون نیروهاشو بیاره تو ایران که بتونیم یه به قولن چند تا توگونی کنیم ببریم این ور اون ور. اما باید رهبری سر جاش باشه که این اتفاقات بیفته، وگرنه خدای نکرده اگر این بار رهبر ترور بشه ما شاهد اتفاقات خیلی بدتری خواهیم بود. از خود داخلی‌ها که دیگه حالا حرف شنویشون هم میذارن کنار. شما دارید میبینید الان شخصیت رهبری رو دارن ترور میکنن، همون جوری که پیش از جنگ 40 روزه داشتن انجام میدادن و شخصیت رهبر رو در رسانه‌ها خصوصا در بین هسته سخت میزدن، الان همون داره تکرار میشه و باز هم قوه قضاییه تماشاچی هست و متاسفانه مجلس هم که تعطیل رو هوا، اصلا معلوم نیست چه خبره.
الان 2 سال فکر کنم شده، تقریبا حدود 2 سال شده که پزشکیان اومده اختیارات خودش رو به استانداران داده بود دیگه. امروز پیام اومد که آقای قالیباف به عنوان رئیس مجلس که وظیفش بوده این کارو قبلا انجام بده، تازه گفته این خلاف قانون اساسی. خب این تفویض اختیارات به استاندارا یک مشکل خیلی بزرگ داد. یه عده تو جنگ اومدن مالکیشی کنن، گفتن آقا دیدید چه کار مهمی کرد، اگر ایشون ترور بشه اختیارات مثلا دست استانداراست، ما یک رهبر مملکت بالاتر داریم. اینا ترورش کردن، اتفاق خاصی واسه کشور نیفتاد که مردم کاراشون انجام میدادن. آیا رهبری اومد اختیاراتش رو به کسی دیگه ای داد؟ چه مالیه شما دارید میکشید؟ وجدان ندارید؟ این کاری که آقای پزشکیان کرد به دستور مشاورانش بود، البته عملا پایه‌ریزی یک به قولن تجزیه داخلی بود، تجزیه داخل درون مرزی بود که استانداران، فرمانداران بتونن جایی که میخوان مداخله داشته باشن، حرف شنوی داشته باشن از مشاوران آقایون. خود پزشکیان که اصلا تو بازی نیست، تعطیله، اونو ولش کنید. جای دیگه هم همینه. به همین دلیل عرض می‌کنم آمریکا دنبال گرفتن سرزمین از ایرانه. سرزمین میخواد بگیره. جزایر میگن آقا اصل جزیره نیست، خاک ایران اصلشه. یعنی میخوان بیاد سمت بوشهر تا چابهار رو شما در نظر بگیرین، سواحل اگه بتونه بگیره. حالا وقتی اینجا رو گرفت عملا خودشون میگن گرفتن جزایر دیگه نباید سخت باشه و برای همین میخواد غافلگیری کنه، انجام بده دیگه، رهبر رو ترور کنه. ترامپ امروز اعلام کرده که اگر آتش بس بشه من میخوام با رهبر ایران دیدار داشته باشم. یعنی چی؟ یعنی دوباره همون حرفای مزخرفانه که قبل از جنگ 40 روزه میزد و داره تکرار میکنه. اون موقع میگفت دیگه 6 ماه میگم میخوام با رهبر ایران دیدار داشته باشم، خدا رحمت کنه رهبر شهیدمونو. تو دهنش زد، با خفت خاری لال شد. الان دوباره داره میگه یه اتصالی پیدا کنه، یه جایی بگیره. یه سری داخل کشور ما داریم از سیاسیون که اینا نظره میرقصن واسه آمریکا، دنبال اینا هستن. یعنی حرفاشو میگیرن، وای ترامپ میخواد بیاد دیدار کنه. ای بر پدر اون ترامپ و شما. بگذاریم. حالا بحث اینه که این وقتی بخواد بیاد سواحل رو بگیره، باید حملاتی در عمق به بخش زیرساختی، خصوصا برق و اینترنت و مخابرات داشته باشه که داخل ایران خصوصا صدا سیما رو فلج کنه، که داخل ایران بتونه یک سکوت رسانه‌ای ایجاد کنه. حالا با رسانه‌های خارج از کشوری که با ماهواره و اینترنت داره میاد که آقایون دوباره بساطش آماده کردن، بتونه کنترل رسانه‌ای داشته باشه روی مردم. توی عراق ما شاهد اون هستیم که مقتدا صدر و نیروها و نوچه‌ها شلوغ بازی دارن در میارن. عملاً نیروهای مقاومت عراق، خصوصا اونهایی که در قسمت بصره و نزدیک مرز کویت بودن رو داره منحل میکنه. 8 شعبی داره تضعیف میکنه و به بقیه هم پیام داده، مثل اینایی که مثلا رهبر جوان شیعه هستن، شما هم برید سلاحاتون رو تسلیم کنید. یه سری آدم بلا نسبت عوضی، یک آدم مفتخوری در اومده مقتدا صدر که توی دامن عربستان بزرگ شده، رشد کرده. همون بلایی که سر سوریه آوردن و سر عراق هم دارن میارن. این بار دیگه بشار اسد نیست، یک ابلهی به اسم مقتدا صدر و نوچه‌هاش هست که اونا بدتر از مقتدا صدر هستن و یک از یک متاسفانه بدتر و واداده‌تر. عملا من رد پای MI6 رو در دوروبری‌های مقتدا صدر کامل میبینم. چیزی نیست که بشه انکارش کرد. حالا نمیگم خودش مهر است، خودش اینقدر غرور داره که میشه به راحتی بازیش داد. و همین دلیل عرض میکنم که تو عراق برنامه دارن. ایران از همون روز آتش بس شروع کرده کردستان عراق زیر آتش گرفتن. توی این هفته اخیر به شدت داره اونجا رو میزنه. گروه‌های تجزیه طلبی که از سمت کردستان عراق، از سمت سوریه به کمک همین ترکیه و اون خاندان نجس علیوف باکویی بلند شدن اومدن توی منطقه در مرزهای ایران داشتن پراکنده میشدن که نیروهای نظامی ما اونها رو دارن شخم میزنن، به شدت دارن بمباران میکنن، امان بهشون ندادن. وگرنه اصلا برنامه اصلی بود که اینها از سمت مرزهای غربی بریزن داخل، تروریست‌های جنوب شرقی هم بیان داخل و بعد این وسط حالا داخل هم شلوغ کنن. خب اما ایران رحم نکرده و این خیلی خوب شد واسه ما. ما اگر حالت عادی می‌خواستیم اینها رو لتو پار کنیم، شاید سالها طول می‌کشید که اینا اول دور هم جمع بشن، به این صورت فرمانده‌های اصلیشون بیاد تو منطقه و به قولن فشار آمریکا و اسرائیل و انگلیس هم پشت سرشون باشه که برید جلو. عملا عرض کردم اینها مثل اون عملیات منافقین بود که حمله کردن به صورت خطی میخواستن بیان تهران. چنین حماقتی مرتکب شدن و خدا اینها رو جمع کرد توی عراق. یک دفعه یه جا جمع شدن و الان ما میتونیم، یعنی میتونیم که چی، الان بیشتر از روز آتش بس 3 ماه فکر کنم شده دیگه، 2 ماه ببخشید، تقریبا 2 ماه شده دیگه. عملا ایران داره اونها رو میزنه، شخم میزنه، شخم اساسی میزنه. تو زمان جنگ هم که داشتیم میزنیم. خب
یعنی این جنگ و عرض کردم هر چیزی مثل یه سکه دو تا رو داره. یک رویش این بوده که اینها جمع شدن و ایران تونسته اینها رو شخ بزنه، فشار زیادی از سر ما برداشته شه. شما حساب کنید هزاران نفر وحوش تروریست قرار بود اینها بیان وارد مرزهای ایران بشن، حالا یا با همدیگه بیان به صورت رسمی یا نه لباس مردم ایران رو بکنن تنشون رو بیان تو مرزها عملیات تروریستی انجام بدن. این که عرض میکنم خدا اینها رو جمع کرده بابت اینه. حساب کنید اینها قرار بود حسابی بیان گردگیری کنن، خاک هوا کنن و ضربه بزنن به ایران. متاسفانه خاندان علیوف همچنان سر کارش داره انجام میده، یعنی با اسرائیل همکاری کامل میکنه. وزیر امور خارجه پزشکیان رو ول کنی دومش اونجا پیدا میکنه، یعنی یا زنگ میزنن یا 4-5 بار دیدار کرده رفته اونجا. تو زمان جنگ بالایی فکر کنم 6 مرتبه پزشکیان به علیوف زنگ زد، 5 مرتبه 6 مرتبه زنگ میزد، در حالی که علیوف داشت از پایگاه‌های باکو اسرائیل استفاده میکرد، با اجازه علیوف به ایران حمله میکرد. هیچ حرکتی از این آدم ما ندیدیم، از این آدم هیچ چی ما ندیدیم. امروز اومده پیام داده آقا دو قطبی نداشته باشید. بابا تو مظهر دو قطبی سازی تو این کشوری، تو یک رحم اجاری سیاسی هستی که مظهر دو قطبی سازی و نابودی امکانات جامعه هستی. الان افشاگری شده که قبل از جنگ ایران با روسیه صحبت کرده که تامین ارزش انجام بشه. توی تلگرام گذاشتم، تو کانال ایتا روبیکا اینا گذاشتم، طرف داره افشاگری میکنه میگه 1 میلیارد دلار آماده است این آقایون یه نامه نمیزنن بگیرنش. دقیقاً مثل اون دوران حسن روحانی خبیث که این بدبختی‌ها رو ما داشتیم تجربه می‌کردیم. خب این جریان کودتا از آسمون که نیومده که. پیام رهبری دیدید تو صدا سیما هم سانسور کردن. نمیگم مشکل صدا سیماست، خیر همون جریانه است که نفوذ داره جای مختلف. توی کانال‌های خبری وفاقیون هم همش اون کلمه‌ای که مسئولان بی‌عرض و فلان به ایمان باید حواسشون جمع باشه سانسور شد. برید ببینید چه کانال‌های این کارو کردن، برید ببینید چه کانال‌های دیگه جرئت نمی‌کنن به مردم بگن بیان تو خیابون، برعکس دارن کاری می‌کنن که شما حضور خیابونی نداشته باشید. از بحث دور شدیم، عذرخواهی می‌کنم. برنامه آمریکا عرض کردم گرفتن خاک، همزمان ما باید توی عراق هم حواستون باشه. اینها اگر بخوان حمله زمینی هم انجام بدن حتما از سمت عراق اقدام میکنن، برای اینکه کشورهای عربی نشه جولانگاه اقدام، یعنی هلیبورن اینها یا به صورت دریایی بخوان بیان که ایران بهانه پیدا کنه بره سمت مثلا این کشورهای عربی. برای که سمت تصرف اونها ایران اقدام نکنه، البته پاکستان نه، کشورهای عربی اینا میخوان از سمت عراق نیروهاشون رو وارد کنن که اون مقتدا صدر خائن که عرض کردم یکی از کارهایی که داره میره انجام میده همین، زمینه سازی میکنه برای ورود اینها. عملا دنبال اورانیوم ایران هستن. اورانیوم ایران الان تنها چیزی است که شاید در مقابل یک فاجعه بزرگ ایستاده، یعنی اینها میترسن ایران از این استفاده کنه. مطالبی هم منتشر شده که ایران داره سلاح هسته‌ایشو خریده. این کذبه دوستان. ما اگر سلاح هسته‌ای بخوایم بسازیم سری خودمون میسازیم، نیازی نداریم از این ور اون ور بخریم. ضمنی که شما سلاح هسته‌ای هم بخرید گار S300 خریدی، یعنی زمان مورد نیازت خاموش به دردت نمیخوره. کلاهکش هم بخری اینا کداشو دستکاری میکنن هر وقت خودشون بخوان فعال بشه، مگر اینکه شما خودت ساخته باشی، وگرنه میشه عاریتی و هیچ پدافند عاریتی به درد جنگ موجودیتی نمیخوره. امیدوارم جاهای از این خبر راست باشه، ایران به این سلاح دست پیدا کرده باشه که تمام مشکلات ما بخش اعظمیش البته تمام خواهد شد. دیگه نگران این ترورها تو این سطح نخواهیم بود، هرچند که اگر نیروهای نظامی ما باز هم بخوان به شیوه قبل عملیات کنن، یعنی پاسخ متوازن بدن، هرچند که عرض کردم 2-3 شب اینجوری نبود. یک کشتی ایران اینها دوباره حمله کردن بهش و توقیف کردن. ایران ما منتظریم پاسخ بده. تا حالا که هر کاری کرده ایران زد. امروز بحرین و ایران زیر ضرب برده بود و عمان هم یک اتفاقاتی اونجا افتاده. عمانی ها یه مقداری ناسازگاری کردن، گفتن ما توی طرح شما تو خلیج فارس نیستیم، نخواهیم بود، میخوایم که نباشید، به درک میریم خودمون تنهایی ادارش میکنیم، ولی تیر غیب رو سرتون فرود میاد. این تیر غیباش از یه جایی میاد، یعنی امارات تو سرش میخوره، کویت میخوره، بحرین میخوره و قطر و عمان هم نفرات بعدی هستن دیگه، بله هر کی داره میزنه دستش هم درد نکنه. نکته آخرم که خدمت دوستان عرض کنم مربوط به اون برنامه آمریکا برای ورود به ایران اینه که اینها میخوان داخل ایران بین قم تهران و اصفهان و بین اصفهان و شیراز، این دو تا نقطه مهم، و بعد بین شیراز و جنوب پل‌های قطع ارتباطی بزنن. یعنی چی؟ یعنی نیرو هلیبورن کنن تو این 2 جا 3 جا درگیری ایجاد کنن، مثل همون چیزی که در اصفهان رخ داده بود.
حالا یا نیروی هلی برن میکنن که احتمالاً انجام بشه اگر به اون سمت بریم، چون اینا رفتن از هر جا یک مزدوری گرفتن آوردن. هلی برد نیرو برای درگیر کردن شما تو اون مناطقه و با آتش هوایی میخوان یه سری درگیری انجام بدن که بعد تو سواحل بتونن کارشون رو جلو ببرن. قطعاً تجهیز کردن ایران مهمترین، مردم ایران مهمترین روش مقابله با ایناست. همزمان ایران باید تعارف رو بذاره کنار، این بحث محاصره دریایی و زیر ضرب بره. تا کی ما باید به ساز این سیاسیون بی ارزه برقصیم که روز اول رفتن بدو بابا بیا غنیسازی رو تحویل بگیر برو، که آمریکا یعنی ناز میکنه میگه غنیسازی من نمیخوام، همه‌شو باید تعطیل کنی بره، اورانیومتون نمیخوام، همه رو یه جا میبرن. ما در بخش مدیریت نظامی جنگ هیچ مشکلی نداریم. مدیریت سیاسی جنگی که خیلی جاها مثل آتش بس مهمتره، متاسفانه ما گرفتار یه سری غرب زده هستیم. امیدوارم که قوه قضاییه به خودش بیاد این نامه‌های رهبری رو ببینه چی داخلش نوشته. وقتی مثل مسئولان فلان و بهمانن، خطاب به مسئولان ایران داره صحبت میکنه، نه آمریکا، نه به جای دیگه. تو نباید اونجا بشینی تربچه باشی که یه کاری باید انجام بده، بالاخره رهبر دستور داده، حتما بعد این بنده خودم ترور بشه شما خیالتون راحت بشه. بگذاریم بیشتر از این وقت شما دوستان نمیگم، خواستم یک مروری داشته باشیم در اخبار. حتما از ما حمایت کنید، لینکش در بخش توضیحات و کامنت اول هست. ویدیو به دوستانتون اشتراک بذارید. فردا ان شاءالله تحلیل بسیار مهمی در مورد منطقه خواهیم داشت که اگر خدا بخواد و مشکلی پیش نیاد، اون رو تقدیم حضور شما عزیزان خواهیم کرد. یا علی، خداحافظ.